با نام خدا و سلام بر شما. سرخط خبرها. دروازه ترخم پس از 3 روز انسداد بار دیگر برای مسافران باز شد. اتحادیه اروپا $4,000 برای کمک به آسیب دیدگان سیلاب‌ها در افغانستان اختصاص داده است. شرکت هوایی ترکیش ایرلاینز از امروز پروازهای خود را به کابل از سر می‌گیرد. سازمان ملل در جریان کمتر از یک ماه 540 تن در نتیجه سیلاب‌ها در افغانستان جان دادند. امارات برای تامین امنیت گردشگران در بامیان تدابیر تازه به اجرا می‌گذارند. یک سرانوال محکمه جزایی بین‌الملل خواهان بازداشت صدر اعظم و وزیر دفاع اسرائیل را برخی از مخبران حماس شد و اردوی روسیه موج تازه حملات را بر اوکراین انجام داد. با شما بینید در خبری از بین ما صفحه فیسبوک و اینستاگرام با من خداوندی امروز شنبه 1 ژانویه 1403 هجری خورشیدی است. تفصیل اخبار. دروازه ترخم پس از 3 روز انسداد بار دیگر برای مسافران باز شد. این دروازه روز جمعه به دلیل انتقال اداره مهاجرت به ساختمان جدید از سوی حکومت پاکستان برای مسافران و بیماران بسته شده بود. در این 3 روز فقط لاری‌های اموال تجارتی اجازه تردد از این گذرگاه را داشتند، اما برخی از بیماران در 3 روز گذشته در نزدیک این دروازه در انتظار رفتن به پاکستان برای تداوی هستند. میگویند در حالی که وضعیت صحیشان خوب نیستند، با آن هم هنوز اجازه عبور از ترخم را ندارند. اتحادیه اروپا $4,000 برای کمک به آسیب دیدگان سیلاب‌ها در افغانستان اختصاص داده است. اتحادیه اروپا برای کمک به سیلاب زدگان در شمال افغانستان حدود 400,000 یورو معادل بیش از 30 میلیون افغانی اختصاص داده است. این اتحادیه امروز در بیانیه‌ای نوشته که هدف این کمک بشردوستانه آن است که تا به آسیب دیدگان در ولایت بغلان، بدخشان و تخار کمک‌های اضطراری و فوری رسانده شود. ضیاءالدین صافی سخنگوی برنامه جهانی غذا WFP در افغانستان با روز دوشنبه به رادیو زدیه گفت که به اثر سرازیر شدن سیلاب‌ها در ولایت شمال شرق و غرب افغانستان در ماه می 540 نفر جان باختند. هنوز مقامات حکومت امارات این آمار را به گونه رسمی تایید نکردند. ولایت بغلان بیشترین تلفات و زیان مالی را در نتیجه سیلاب‌های چند روز پیش متحمل شده است. سرازیر شدن سیلاب‌ها در ولایت غور و فاریاب نیز ده‌ها قربانی بر جا گذاشته است. شرکت هوایی ترکیش ایرلاینز از امروز پروازهای خود را به کابل از سر می‌گیرد. ترکیش ایرلاینز در اعلامیه‌ای گفته که در یک هفته 4 پرواز به کابل خواهند داشت. همزمان وزارت ترانسپورت و هوانوردی امارات از سرگیری پروازهای ترکیش ایرلاینز را تایید کردند. در اگوست سال 2021 زمانی که امارات دوباره قدرت را به دست گرفتند، همه شرکت‌های خارجی پروازهای خود را به افغانستان متوقف کردند و این فشار بر شرکت‌های داخلی از جمله شرکت هوایی آریانا افغان و کام ایر را افزایش. علاوه بر تأخیر پروازها، بسیار از شرکت‌ها از افغانستان نیز مسیر خود را تغییر دادند که تا مدتی باعث تفاوت زیاد قیمت پروازها به افغانستان شده بود. سازمان ملل در جریان کمتر از یک ماه 540 تن در نتیجه سیلاب‌ها در افغانستان جان داده است. برنامه جهانی غذا WFP میگوید در نتیجه باران‌های شدید و سرازیر شدن سیلاب‌ها در ولایت شمال شرق و غرب افغانستان در ماه جاری می 540 نفر کشته شدند. صافی معاون سخنگوی WFP به روز دوشنبه 21 می در صحبت با رادیو زدیه همچنان از وقوع سیلاب‌ها در نقاط دیگر افغانستان به ویژه شرق نیز هشدار داد و افزود که کاهش بودجه از سوی کشورهای امدادرسان نگرانی دیگر است. کاهش بودجه ما را مجبور می‌سازد که کمک‌های استرالیا از 6 میلیون نفر در زمستان به 1 یا 2 میلیون تن در تابستان کاهش دهیم. برنامه جهانی غذا برای امسال به 1.6 میلیارد دلار کمک نیاز دارد که تاکنون 15% آن را به دست آمده است. همزمان سرازیر شدن سیلاب‌ها در ولایت غور جان حدود 70 تن را گرفت و 66 تن در ولایت فاریاب کشته شدند. امارات برای تامین امنیت گردشگران در بامیان تدابیر تازه‌ای به اجرا می‌گذارد. حکومت امارات هرچند ادعا می‌کنند که امنیت گردشگران را تامین کرده است، اما حمله خونین اخیر بر گردشگران در بامیان نگرانی‌ها را برانگیخت. روز جمعه در یک تیراندازی 3 گردشگر اسپانیایی با 3 همراه افغان آنها کشته شدند. در این تیراندازی همچنان 3 سیاح از اسپانیا، نروژ، استرالیا و لاتویا با 3 افغان دیگر زخم برداشتند. شاخه ولایت خراسان گروه تندرو دولت اسلامی موسوم به داعش 2 روز بعد از آن ناوقتی یکشنبه در حساب تلگرام خود ادعا کرد که افراد این گروه با تفنگ بر روی سیاحان و همراهان آنان آتش گشودند. احمد خان اندر، کارشناس مسائل امنیتی میگوید که چنین رویدادها نگرانی‌ها را در میان گردشگران و مردم را ایجاد کرده که باعث می شود صنعت نو ظهور یافته گردشگر در افغانستان آسیب جدی ببینند.
من معتقدم که این خبر اکنون در سراسر جهان منتشر شده است. من امیدوارم که سفر گردشگران خارجی با مشکل روبرو نشوند و در گردشگری و سیاحت هم کاهش نیاید. امیدوارم خارجی ها خود را ثبت نام کنند و به هر کجایی که میخواهند بروند. سفر خود را به موقع به نهادهای امنیتی اطلاع دهند و از آنها کمک بخواهند تا چنین حوادثی رخ ندهد. یک سرانوال محکمه جزایی بین‌الملل خواهان بازداشت صدر اعظم و وزیر دفاع اسرائیل و برخی از رهبران حماس شد. کریم خان سرانوال عمومی محکمه جزایی بین‌الملل دیروز دوشنبه 31 ثور گفت که او برای بنیامین نتانیاهو صدر اعظم اسرائیل، یوآف گالانت وزیر دفاع و 3 رهبر حماس به اتهام جنایت جنگی خواستار صدور احکام بازداشت شده است. ایالات متحده و اتحادیه اروپا حماس را یک گروه تروریستی میشناسند. کریم خان این موضوع را در بیانیه‌ای بعد از 7 ماه جنگ در غزه صادر شد. بیان کرد او همچنان برای یحیی ابراهیم سنوار از رهبران حماس، محمد مصری قماندان شاخه نظامی حماس و اسماعیل هنیه رئیس دفتر سیاسی حماس درخواست حکم بازداشت را کرده است. اردوی روسیه موج تازه از حملات را بر اوکراین انجام داده است. نیروهای روسی به روز دوشنبه 20 می حملات شدید از جمله حمله طیاره‌های بی سرنشین گسترده خود را به مناطق از شهرهای خارکیف اوکراین ادامه دادند. خارکیف پس از کیف پایتخت دومین شهر بزرگ اوکراین است، اما مقامات محلی گفتند که سربازان اوکراین همچنان حدود 60% از شهر مرزی ووفجانسک را هنوز در اختیار دارند. رومن سومنوخان معاون اداره نظامی محل گفت که روس‌ها تلاش‌های خود را بر تصرف مناطق ووفجانسک و لیپیتیسی متمرکز کردند. در همین حال ایالات متحده حمایت جدی از کیف سخن میگوید. واشنگتن همچنان از دیگر متحدان خود خواست تا به تسلیحات بیشتر خود برای کمک به دفاع از اوکراین ادامه دهند. تشکر از شما. این بود سرویس خبری این ساعت.